میکنم خدمت تک تک شما عزیزان. امیدوارم در هر جایی که هستین سالم و سلامت باشید. من میلاد سمیاری هستم با یکی دیگه از سلسله وبینارهای سه‌شنبه‌ای به سوی فردا در خدمت شما هستم. موضوع وبینار امروز ما نوآوری در هدف دوم از اهداف توسعه پایدار هستش که در واقع این هدف زیرو هانگر هستش. با یک مقدمه کوتاهی شروع میکنم، حالا دیگه بحث زمان و اینها رو خیلی روش فوکوس نمی کنیم. سعی میکنم که هرچه سریعتر در واقع مطالب رو جلو بریم که بتونیم خیلی سریعتر مطالب رو بیان کنیم و پروژه ها رو بهتون معرفی بکنیم. برای من تصویر در واقع اسلاید ها فریز شده. برای شما همین جوریه؟ یه مقداری که میکنم با تأخیر میاد. خب ما توی وبینار قبلی 17 تا در واقع هدف توسعه پایدار رو یه بررسی اولیه کردیم و هدفهایی که هر کدوم از این اهداف داشته برای دستیابی بهشون رو با هم بررسی کردیم. در واقع توی سلسله وبینارهایی که پیش رو داریم سعی می‌کنیم که هر کدوم از این اهدافی که نوآوری‌هایی درش اتفاق افتاده یا اختراعات یا پروژه‌هایی درش تعریف شده رو بهتون معرفی بکنیم برای اینکه در واقع بیشتر آشنا باشیم با نوآوری‌هایی که در این زمینه داره اتفاق میفته. توی ابتدای امر یک در واقع تعریف کوتاهی و مسائل و چالش‌هایی که در واقع ما توی این هدف باش روبرو هستیم و قراره که پیش ببریم رو با هم کار میکنیم و توضیح میدم خدمتتون. ببینید این هدف دنبال جهانی آری از گرسنگیه. چند تا براتون در واقع مثال و نمونه و آمار هم آوردم که در سال 2020 بین 720 میلیون تا 811 میلیون نفر در سراسر جهان از گرسنگی رنج می‌بردن که تقریبا 161 میلیون بیشتر از سال 2019 بوده. یعنی یک در واقع نزدیک به حدود در واقع 160 میلیون اضافه شدن توی در واقع این بازه یک ساله‌ای که اتفاق افتاده. البته یکی از دلایل خیلی مهمی که توی این هدف ذکر میکنن و مطرح میکنن بحث کووید 19 هستش که به واسطه این در واقع ما هم از رسیدن به اهدافی که تعیین شده توی 2030 عقب افتادیم، هم چالش‌های جدیدی رو برای ما به همراه داشته که در واقع اون عوارضی بوده که این همه‌گیری برای ما داشته. 30% از جمعیت جهان از نظر غذایی توی شرایط ناامنی به سر میبرن. یعنی خب این عدد یک عدد بسیار بالاییه و اینکه شما امنیت غذایی رو میدونید که یکی از مهمترین مباحث و چالش هایی بود که حالا ما توی در واقع این 2 تا 3 سال اخیر هم خیلی باش روبرو بودیم به دلایل مختلف. یکیش هم جنگ روسیه و اوکراین بود که بحث امنیت غذایی که از اون مسائل مهم واسه دولت‌های مختلف بود. توی سال 2020 149 میلیون کودک که حالا زیر 5 سال هم بودن در واقع از لحاظ قدی اون رشد کافی رو نداشتن و اون هم به دلیل در واقع عدم تغذیه مناسب یا عدم استفاده از مواد غذایی مناسب بوده. خب ما با یک سری مسائلی روبرو هستیم که باید نسبت بهش واکنش مناسبی رو نشون بدیم، نسبت بهش باید در واقع حرکت یا اعمال مختلفی رو نسبت بهش انجام بدیم برای اینکه بشه این مسئله رو تا اونجایی که میتونیم تو گام اولیه کمش بکنیم و در گام بعدی هم همونجور که هدف مشخص کرده ما با یک عدد صفر برسیم که گرسنه‌ای در واقع توی دنیا نداشته باشیم. خب اهدافی که در واقع این هدف برای ما تعیین کرده و برای مشخص کرده به این طریق و به این نحو هستش که تا سال 2030 یعنی ما این چشم اندازی رو که داریم در واقع تا سال 2030 هستش و ما از سال 2021 وارد بخشای عملیاتی و اجرایی تمامی اهدافی که تعیین شده هستیم و در واقع خود دولت‌ها و کشورها موظف به پاسخگویی و گزارش پیشرفت هر کدوم از این اهداف هستن به نسبتی که توی کشورشون مسئله وجود داره.
خب تا سال 2030 دسترسی همه مردم به ویژه فقرا و از جمله نوزادان به غذای ایمن، مغذی و کافی در تمام طول ساله. پس دسترسی مخصوصا برای کسانی که آسیب پذیرتر هستند، کودکان، نوزادان و از لحاظ جنسی هم بانوان یا خانم ها، اینها توی حالا اهداف مختلف جزء اقشار آسیب پذیرتر محاسبه میشن و اینکه باید اینها دسترسی کافی و وافی به غذا داشته باشن و به خصوص حالا مواد غذایی مغذی. تا سال 2030 به تمام اشکال سوء تغذیه در مورد کوتاه قدی و زایاد در کودکان زیر 5 سال در واقع تا 2025 و پایان داده بشه. نیازهای تغذیه‌ای دختران نوجوان، زنان باردار و شیرده و افراد مسن برطرف بشه. جلوتر من پروژه‌های مختلفی رو بهتون معرفی میکنم که حالا هر کدوم از اینها در واقع مطابق با این اهداف و برای دسترسی به این اهداف در واقع تعریف شدن و بعضیشون هم که کاملا تجاری شدن. تا سال 20 بهره‌وری کشاورزی و درآمد تولید کنندگان مواد غذایی از طریق دسترسی ایمن و برابر به زمین، سایر منابع تولید و نهادها 2 برابر شود. تا سال 2030 سیستم‌های تولید مواد غذایی پایدار باید بشن. تا سال 2020 حفظ تنوع ژنتیکی بذرها، گیاهان زراعی و حیوانات پرورشی و اهلی شده و گونه‌های وحشی مرتبط با آنها. افزایش سرمایه‌گذاری از جمله از طریق افزایش همکاری بین‌المللی در زیرساخت‌های روستایی، اصلاح و جلوگیری از محدودیت‌ها و ناهنجاری‌های تجاری در بازارهای کشاورزی جهان. خب ببینید این اهداف ما چی رو برای ما چیا رو تعیین می‌کنه؟ یکی این دسترسی مناسب در وهله اول به غذا، بعد از اون دسترسی همه افرادی که تو جامعه زندگی می‌کنن به در واقع ایمن کردن دسترسی اونها به مواد غذایی. نکته مهمی که هستش روی بحث قشرهایی که آسیب پذیر هستن، نوزادان، کودکان و حالا نوجوانان، اونها تو اولویت هستن برای اینکه بتونن دسترسی پیدا بکنن. ما یک در کنار اینکه شما دارید تولید رو افزایش میدید، بحث کشاورزی رو جلو میبرید، باید از اون میراثی که زمین برای ما گذاشته که تنوع ژنتیکی هست حفظ بکنید، حفاظت و حراست بکنید. اینکه حالا شما احتمالاً این خبرها رو جایی مختلف شنیدید که ما یه وقتی هستش که توی کشاورزی جاهای مختلف به دلیل عدم استفاده از بذرهای بومی و ورود بذرهای حالا یا آلوده یا غیر آلوده از جاهای دیگه باعث تغییرات اقلیمی، تغییرات بومی اون فضا، اون کشور و اون ناحیه میشن. پس یکی از مهمترین بخشایی که هستش ایجاد در واقع بانک‌های بذر یا بانک‌های تنوع زیستی هستش، حالا از هر نوعی که هستن، چه توی بحث دامداری و چه توی بحث باغداری، کشاورزی و غیره، برای اینکه بتونن اون میراث رو حفظ بکنن که باعث تغییراتی در واقع تو اون ناحیه نشن. از طرف دیگه ما باید سرمایه‌گذاری داشته باشیم. بعضی از کشورهای توسعه یافته موظف هستن و در واقع تعهد دادن به اینکه بتونن هم بحث تامین مالی رو داشته باشن، هم که بتونن حمایت بکنن در واقع از صنایع مختلف که بتونن که در واقع در مجموع کره زمین تا اونجایی که میشه گرسنه‌ها رو کاهش داد و در واقع یکی سرمایه‌گذاری روی بخش‌های مختلف پروژه که از مهمترین این بخش‌ها هستش. خب بریم سراغ پروژه هایی که داریم و خدمتتون میخوام معرفی بکنم. اولین پروژه‌ای که هستش NIFTY هستش که یک نوع در واقع ظرف برای اون کودکانی که متولد میشن، کودکانی که زودرس هستن در واقع. و یک آمار خیلی عجیبی هستش که در واقع 9 میلیون کودک ما توی آفریقا و آسیا داریم که با این مسئله دست و پنجه نرم کنه. حالا اینها ممکنه که یعنی مسئله این که واسه این پروژه وجود داشته این بوده که یک کودکانی که زودتر از موعد متولد میشن و در واقع اون یک راه در واقع سنتی وجود داره که توسط قاشق‌های خاص یا توسط یک سری وسایلی که در واقع واسه این تخصص نیستش به بچه‌ها شیر میدن برای اینکه بتونن حالا اون در واقع مبارزه رو داشته باشن، بتونن برای بقای خودشون بجنگن. پس یکی از مباحث، یکی از مسائلی که وجود داره، کودکان زودرس هستن که زودتر از موعد به دنیا میان. بعضی از کودکان هستن که در اصطلاح بهشون میگن که لب شکری و اینها هم توی بحث خوردن شیر
با مسئله‌های جدی روبرو هستن و توی گذشته این امر موجب در واقع مرگ خیلی از نوزادان میشده، چون هنوز دستگاه‌های گوارشی و مابقی اعضاشون کامل تکمیل نشده. اینها هنگام نوشیدن شیر دچار خفگی میشدن به خاطر اینکه میپرید گلوشون و در واقع وسیله این که بشه مختص این کار باشه وجود نداشته. خب پس یکی از اهدافی که ما توی این در واقع زمینه دنبالش بودیم این که بتونیم هرچه سیفتر بحث ایمنی غذا برای نوزادان رو داشته باشیم. همونجور که میبینید این یک پروژه‌ای هستش، یک حالا فنجانی هستش، یک وسیله‌ای هستش که سیلیکونی هستش، بسیار نرمه و به صورت خیلی ساده این مسئله رو حل کرده. یعنی با 2 تا در واقع مخزنی که داره، خوردن شیر برای نوزادانی که زودرس هستن یا مسئله‌ای دارن توی بلعیدن رو خیلی راحت حل کرده و کمک کرده برای اینکه بتونیم طبق آماری که هست جان 9 میلیون از کودکان رو بتونیم سیو بکنیم و در امانشون بدیم. پروژه بعدی که هستش بحث لایف استرو هستش. ببینید تقریبا این شرکتی هستش که نزدیک به 20 ساله داره رو پروژه‌های مختلف کار میکنه. دسترسی به آب آشامیدنی بسیار مهمه. ببینید حالا شاید برای ما که توی حالا کشورهای یه مقداری از لحاظ توسعه یافته یه مقداری بهتر هستیم نسبت به کشورهای آفریقایی این مسائل حل شده باشه یا کشورهای پرجمعیت، ما مرگ و میر رو در کودکان زیر 5 سال بسیار زیاد داریم به دلیل عدم رعایت موارد بهداشتی هم شخصی هم اجتماعی و یکی از اون موارد دسترسی به آب آشامیدنی سالم هستش. ببینید این پروژه یک پروژه‌ای هستش که حالا در ابتدای امر با فیلترهایی که میتونه هر آبی رو در واقع فیلتر بکنه و تصفیه بکنه به وجود اومده. توی نوع‌های مختلفی این گسترش پیدا کرده. توی کشورهای آفریقایی به صورت منبع‌های آبها در اختیار جوامع مختلف حالا روستایی و شهری قرار گرفته و وسایل مختلفی که از قمقمه، نی‌های مختلفی که هستش تمام کار این شرکت هستش که برای اینکه شما بتونید دسترسی راحت‌تری به آب آشامیدنی پاک داشته باشین. و اون چیزی که بسیار مهم هستش توی در واقع کشورهایی که در حال توسعه هستن و اینکه مسئله و مشکل دارن برای تأمین حالا ایمن غذاهاشون که یکیشون بالاخره یکی از مواردی که ما استفاده می‌کنیم بالاخره آب‌های آشامیدنی هستن و باید نسبت بهش رویکرد مناسبی داشته باشیم و بتونیم اون رو در اختیار همه قرار بدیم تا اینکه بتونه افراد بیشتری زندگیشون حفظ بشه. دسترسی به این وسایل، دسترسی به این ابزارها هستش که از طریق در واقع خیریه‌های مختلف یا مؤسسات مردم نهادی که وجود دارن اینها سفارش داده میشه و بعد هم بین جوامع مختلف این توزیع میشه. پس دسترسی به آب آشامیدنی که یکی از مواردش در واقع در اختیار قرار گرفتن این حالا گالون ها یا نی ها یا منابع مختلف آبی و تصفیه آبهایی که وجود داره در منطقه خب خیلی کمک شایانی میکنه به اینکه بتونیم آب آشامیدنی سالم در اختیار همه قرار بدیم. پروژه بعدی که هستش ما مخصوصا توی کشورهای آفریقایی خب ما بیشترین آمار در واقع گرسنگی رو توی کشورهای آفریقایی داریم متاسفانه و بحث‌های سوء تغذیه هم اونجا خب خیلی بیشتر هستش. یکی از مواردی که وجود داره اینه که کشاورزانی که اونجا دارن کار میکنن حالا هر محصولی که دارن میکنن و برداشت میکنن ازش اینها به دلیل عدم دسترسیشون به بازارهایی که وجود داشته حالا چه محلی چه به صورت حالا منطقه‌ای پول کافی رو نمیتونستن دریافت بکنن و این عدم دریافت پول کافی خب باعث در واقع سوء تغذیه و عدم متناسب یا مناسب غذا به اندازه کافی برای افراد خانواده میشه. یکی از پروژه هایی که در واقع خیلی دارن روش تمرکز میکنن و کار میکنن بحث امفارم هستش. چند تا پروژه دیگه هم در واقع موازی این داره کار میشه و اون هم اطلاع رسانی به کشاورزان هستش. حالا از طریق این پروژه در واقع از طریق پیامکی که هستش میتونه به صورت
برخط و به صورت آنی قیمت محصولات رو در اختیار کشاورزان قرار بده، به خاطر اینکه واسطه ها حذف بشن و در واقع بتونن درآمد کافی داشته باشن که بتونن غذای کافی رو تهیه بکنن. ما هم راستای این پروژه چند تا پروژه دیگه هم داریم که حالا اونا توی در واقع بحث‌های محصولات کشاورزی هستن و گسترش و توسعه محصولات کشاورزی که اپ هایی رو در اختیار کشاورزان قرار میده که بتونن به صورت آنلاین رو و برخط مواردی که نسبت به آب و هوا، تغییرات آب و هوایی، آموزش هایی که نسبت بهشون دارن، الگوی کشتی که باید استفاده کنن تو حالا سال جاری که دارن، اینها رو همه رو در اختیار کشاورزان قرار میده که بتونن خودشون رو بهتر کنن، ارتقا بدن، محصولات بهتری و در واقع به اون فروش بیشتر برسن و در واقع از لحاظ مالی و قدرت خرید افزایش پیدا کنن یا بهتر بشن و در نهایت هم بتونن غذای کافی رو در واقع برای خودشون و خانوادهشون تهیه بکنن. پس این امفارم هم در راستای توسعه یا بهبود مشاغل و درآمد خانواده های کم بضاعت هستش، برای اینکه این نتیجه رو برای ما حاصل بکنه. پروژه‌ای هم هستش که الان توی کنیا در حال اجرا هستش و میگم از طریق یک گوشی خیلی ساده این اطلاعات در اختیار کشاورزان قرار داده میشه. خب یکی از پروژه‌های جالبی که وجود داره اینه که ببینید ما با یک مسئله روبرو هستیم که این در واقع واندربگ ها تا حدی میتونن این رو پوششش بدن. یکی از مسائلی که ما باش روبرو هستیم، خب همونجور که شما خودتون بهتر میدونید، بحث‌های پخت و پز از قدیم هم اینجوری بوده که از طریق حالا یا جمع‌آوری هیزم یا از طریق در واقع قطع درختان اتفاق میافتاده و این خب خودش یک آسیبی رو به محیط زیست وارد میکنه. از طرف دیگه هم حالا با ورود در واقع سوخت‌های مختلفی که وجود داره و قیمت بالایی که وجود داره، بعضی از خانواده‌هایی که کم بضاعت هستن توی حالا میگم مخصوصا توی کشورهای افریقایی نمیتونن سوخت مورد نیازشون رو فراهم بکنن برای اینکه بتونن غذا رو بپزن و پخت کنن و بتونن ازش استفاده بکنن. پس باز رو میارن به قطع درختان و اون هم باز آسیبی به محیط زیست میرسونه. این یک پروژه هستش که در واقع این واندربگ ها یک کیسه ای رو فراهم کرده، کیسه عایقی رو فراهم کرده که فقط شما نیاز دارید که توی بخش اولیه اون غذاتون رو به نقطه جوش برسونید. بعد از اون ظرف غذا منتقل میشه به داخل این بگ هایی که طراحی شده و بسته میشه و این به صورت آروم با همون حرارتی که داخل هستش و محفوظ شده غذا پخته میشه. پس این پروژه هستش که تعدادی از خانم‌هایی که توی کشورهای افریقایی در واقع زندگی می‌کردن این پروژه رو ارائه دادن و این کار رو انجام دادن و تجاری هم شده. پس یک در واقع راه حل ساده و نوآورانه‌ای هستش که میتونه این مسئله رو برطرف کنه. این مسئله‌ای که خانواده پول نداره برای اینکه بتونه سوخت تهیه بکنه، از طرف دیگه‌ای هم این به قدری فراهم شده که تا اونجایی که میشه کمترین آسیب به محیط زیست وارد بشه، به کمتر در واقع درختان قطع بشه، اون هیزم بخواد ازشون تهیه بشه. پس این راه حل های ساده به نظرم خیلی جاها کمک کننده است و خیلی نیاز نیست که ما بخوایم یه پروژه خیلی خاصی رو تعریف کنیم. یه وقتایی با بعضی از دوستان که گپ میزنیم در مورد حالا نوآوری و بحث‌های اختراعات و غیره، فکر می‌کنم که همیشه باید چیز خیلی پیچیده‌ای باشه، ولی در واقع حالا هم دنیا هم بقیه افرادی که حالا تو این صنعت دارن در واقع کار میکنن، پیشرفت میکنن و اینها دنبال راه حل‌های ساده هستن برای اینکه یک مسئله بتونه برطرف بشه و حل بشه. خب یک پروژه دیگه‌ای که به نظرم جالب اومد و جا داره که اینجا معرفیش بکنیم بحث فیدی هستش. ببینید خب این یک بحث خیلی مرسومیه بین همه ما جاهای مختلف وقتی که میریم از حالا رستوران های مختلف متنوع، غذاهای مختلف متنوعی که می‌خوریم، حالا چه تو کشور خودمون باشه چه جاهای مختلف باشه یا سایر کشورها، سعی می‌کنیم که در واقع اون عکس اون غذا رو بگیریم و توی
سوشال مدیا اون رو نشرش بدیم و در یک کاریه که خیلی مرسوم هستش. این پروژه اومده یک اپلیکیشنی رو تعریف کرده، نوشته و معرفی کرده که شما اونجا میتونید یک اکانتی رو داشته باشید و یک در واقع بستری رو فراهم میکنه برای اینکه بتونید این غذاها رو نشرش بدید. همزمان با اینکه میتونید نشرش بدید، میتونید از یک تا هر تعدادی که میخواید به اندازه قیمتی که اون غذا داره برای افرادی که در واقع گرسنه هستن و سراسر دنیا هستن غذایی رو تهیه بکنید. یعنی یک بالانس دو طرفه‌ای وجود داره که شما همون نیازتون رو ارضا کردین که بحث دیده شدن است، بحث اون ارتباط که باید داشته باشیم با حالا هر بخش هر جامعه‌ای که هستش. از طرف دیگه همزمان باهاش شما میتونید در واقع یک نفری که گرسنه است و یک نقطه از دنیا وجود داره رو سیرش بکنید. به این طریق هم هستش که شما توی این اپلیکیشن انتخاب میکنید که چه غذایی باشه، چه تعدادی باشه و این اپلیکیشن از طریق ارتباطاتی که ایجاد کرده با آشپزخانه‌های محلی که تو اون مناطق ایجاد کرده یا رستوران‌هایی که وجود داره این غذا رو تهیه میکنه و به دست در واقع اون حالا گرسنگان و افرادی که نیازمند هستن میرسونن. یک در ایده جالبی هستش که یعنی شما همزمانی که نیازهای سایر نیازها رو دارید برطرفش میکنید بدون اینکه اونها رو نادیده بگیرید، در کنارش دارید یک کار فرهنگی رو هم انجام میدید و جلو میبرید. خب پروژه بعدی که ما داریم و در مورد بحث ظروف حمل شیر هستش. ببینید یکی از مسائلی که توی کشورهای افریقایی وجود داره و این رو گزارش دادن بحث انتقال شیر هستش و اینکه به دلیل عدم اینکه حالا اون ظرفا مناسب نیستن و عدم تناسبی که دارن با اون کاری که میخوان کنن یا جابجایی که میخواد اتفاق بیفته باعث میشه که خیلی حالا عددی رو در واقع من نتونستم پیدا بکنم، اما میزان زیادی از شیری که اونها دارن دریافت میکنن دچار فساد میشه و از بین میره، در صورتی که همون میتونه کلی از در واقع کودکان یا بچه‌هایی که زیر 5 سال هستن و نیاز دارن به این شیر، به تغذیه مناسب برای اینکه بتونن رشدشون کامل باشه و در واقع دچار اون کوتاه قدی که اول صحبتام خدمتتون عرض کردم نشن، میتونه کاملا این رو فراهم بکنه. یه نکته‌ای بود که توی وبینارهای قبلی هم خدمتتون عرض کردم، بحث این که ما در واقع با میزان مواد خوراکی که در قاره افریقا، امریکای شمالی در واقع دور ریخته میشه، میتونیم کودکان یا گرسنگانی که توی افریقا هستن رو سیر بکنیم. پس نحوه نگهداری این مواد غذایی خیلی مهمه و اینکه چجوری ما اینو باید منتقلش میکنیم کمترین آسیب رو ببینه، چون خودتون بهتر میدونید که هر مواد غذایی که در واقع آسیب میبینه یا دچار فساد میشه این رو دفن میکنن و در واقع حتی بخشی رو به کمپوست هم تبدیل نمیکنن. این یک در واقع پروژه یا بستر یا پلتفرمی هستش که ظروفی رو در اختیار کشاورزان افریقایی قرار میده که علاوه بر این که از لحاظ حمل و نقلی دچار استانداردهای بالایی رو داره، اگر که شیر فاسد باشه از طریق اون دهانه‌ای که قرار دادن روی این ظروف تشخیص داده میشه که این دچار آلودگی، حالا هر آلودگی که مد نظر هست و بیشتر اونجا اتفاق میفته رو میتونه تشخیص بده. پس خود این ظروف، خود این در واقع تکنولوژی یا فناوری که استفاده شده یا نوآوری که استفاده شده باعث این میشه که ما بتونیم میزان زیادی از شیر رو جلوی فسادش رو بگیریم و بعد میتونیم این رو خیلی راحت‌تر برسونیم، توزیع بکنیم بین کسانی که نیاز دارن و اون بحث در واقع کودکانی که دچار سوء تغذیه هستن رو برطرف بکنن. این هم یکی دیگه از پروژه‌ای بود که به نظرم جالب اومد و در راستای این مباحث بود. خب اکو کولر یک در واقع نوآوری جذاب و جالبی هستش. ببینید باز به دلیل قیمت بالای انرژی و عدم دسترسی افراد مخصوصا در کشورهای افریقایی
امکان ذخیره سازی مواد غذایی وجود نداره. این یک نوآوری هستش که خیلی ساده است. همونجور که می‌بینید در واقع از یک بستری به علاوه یک سری شیشه‌های مثل شیشه‌های نوشابه‌ای که از وسط نصف شدن تشکیل شده و این باعث اختلاف 5 درجه‌ای دما میشه. یعنی شما وقتی که این رو استفاده کنید توی فضایی که ازش استفاده قرار بکنه، حالا یا مواد غذایی باشه یا حتی افرادی که در واقع توی حاشیه‌های شهرها زندگی میکنن، این میتونه کمک میکنه برای اینکه بتونن خنک‌تر باشن. چون همونجور که شما میدونید توی فصول گرما مخصوصا تابستون بسیاری از افراد به دلیل عدم دسترسیشون به انرژی و حالا اون بحث‌های تهویه و خنک‌سازی که میتونه اتفاق بیفته از دنیا میرن و واسه گرمازدگی میشن و بعدش هم از دنیا میرن. پس ببینید خیلی ساده است و استفاده و درست دیدن طبیعت و الگو گرفتن از طبیعت باعث این میشه که شما بتونید یک معضلی رو برطرف بکنید و این شاید برای ماهایی که توی حالا شهر زندگی میکنیم بگیم که حالا این 5 درجه شاید خیلی اختلافی نباشه، خیلی اهمیتی نداشته باشه، اما این 5 درجه واقعا ممکنه که جاهایی باعث نجات انسان‌ها بشه، فقط به دلیل اون که شما میتونید اون فضا رو خنک‌تر بکنید یا برای حتی مواد غذایی اون رو ایدئال‌تر بکنید برای اینکه بتونه خیلی راحت‌تر اون سرمایش اتفاق بیفته. خب یه بخش دیگه‌ای که داریم اینه که ما دنبال مواد غذایی جدید باشیم، دنبال این باشیم که بتونیم حالا بحث سوء تغذیه‌ای که وجود داره رو یه جوری برطرفش بکنیم. ببینید یکی دیگه از پروژه هایی که وجود داره این آریجین فارم هستش. در واقع دنبال مواد غذایی جدید هستن. حالا ممکنه که ما بگیم که بعضی از مواد غذایی توی الگوهای غذایی فرهنگی ما نیستن، اما اینها ممکنه که خیلی کمک کننده باشن و میگم باعث نجات جون خیلی از انسان‌ها بشن. ببینید اون چیزی که وجود داره دسترسی به مواد مغذیه و این پروژه هستش که در واقع از طریق حشرات، اون هم چیزی که ذکر کرده جیرجیرک هستش، پرورش جیرجیرک به دلیل اینکه پروتئینی که در واقع حشرات دارن بسیار بالاتر هستش از گوشت و سایر مواد پروتئینی و این میتونه مکملی باشه برای جوامعی که اولا که تو سبک غذاییشون هست این نوع غذا و اینکه میتونن مواد مغذی رو به بدن اینها برسونن. همونجور که شما خودتون ملاحظه میکنید در قالب حالا نونهایی که فراوری شدن از طریق آردهایی که وجود داره، این پروتئین افزایش پیدا کرده و در اختیار حالا اون جوامعی قرار میگیره که کمبود این مواد مغذی رو دارن. البته هرچند این در واقع نوع جدید از موادی که هستش، مواد غذایی که هستش، تو سایر نقاط دنیا هم کاربرد داره، اما توی بیس اولیه، توی گام اولیه برای جبران در واقع سوء تغذیه بین جوامعی بوده که به دلیل به حال دلایل مختلفی که وجود داره عدم دسترسی داشتن به مواد مغذی. پس یک نوع جدیدی میتونه از مواد غذایی معرفی بشه که بتونه اون حاوی در واقع اون مکمل ها یا موارد ضروری بدن باشه برای اینکه بشه اون رو ارائه داد. خب نوع دیگه ای که قطعا شما هم اون رو شنیدید بحث گوشت هایی هستن که به صورت 3D پرینت میشن. خب این هم یک جایگزین خیلی مهمی هستش. باز توی یکی از وبینارهای قبلی ما به این مسئله اشاره کردیم که یکی از مهمترین منابع ورود گازهای گلخانه‌ای به جو بحث دامداری هستش و ما باید به سمتی پیش بریم که بتونیم این رو جایگزینش بکنیم. علاوه بر این شما به واسطه در واقع تکنولوژی و فناوری‌های جدیدی که وارد میشن میتونید این مسئله رو پرورشش بدید، یعنی توی آزمایشگاه‌های مختلف نوع‌های جدیدی از مواد غذایی رو ایجاد بکنید که خیلی ارزانتر و خیلی با دسترسی خیلی بالاتری به دست افرادی که حالا گرسنه هستن یا کمبود اون ماده مغذی رو دارن بهش دسترسی داشته باشن، بتونن بهش دست پیدا بکنن. این پروژه هم از این دست پروژه ها هستش و این در واقع توی سال 2023 هستش. این در واقع پژوهشی که انجام دادن روی بحث سلول های بنیادی رشد یافته توی آزمایشگاه ها هستش که خب خیلی باز نزدیک شدن به گوشت های طبیعی که وجود داره و به راحتی اون رو پرینتش میکنن و در دسترس
بقیه قرار بدن. میگم بعضی از این مواد غذایی به این طریق هستن که خب علاوه بر اینکه میتونن توی جوامعی که با مسئله گرسنگی دست و پنجه نرم میکنن ارائه بشن، توی جوامع پیشرفته هم قاعدتا برای جایگزینی مواد غذایی که حالا در واقع برای محیط زیست پرضررتر هستن هم میتونن جایگزینشون بشن و میتونن توسط انسان استفاده بشن. پس یکی دیگه از راهکارها بحث یعنی ازدیاد مواد غذایی بحث استفاده از 3D پرینت ها هستش، برای اینکه بتونن مواد غذایی مناسبی رو در اختیار افراد قرار بده. خب یه نوع دیگه این که یعنی یک پروژه دیگه این که میتونه این ماده مغذی رو به کودکان حالا زیر 5 سال مخصوصا برسونه، بحث پروژه پلامپی هستش که به صورت یک خمیر مایعی از در واقع مواد مغذی مختلف و متفاوت که همونجور که شما خودتونم اینجا میبینید در واقع از بادام زمینی برای اون بحث پایه‌ایش استفاده میکنن و مواد مغذی دیگه‌ای که حالا لیستش هم هست میتونید شما مشاهده هم بکنید بهش اضافه میکنن برای اینکه بتونن سوء تغذیه رو برطرف بکنن. به صورت خیلی جامع هم توی کشورهای افریقایی در حال توزیع هستش که بتونن اون در واقع کمبود ویتامین ها، کمبود مواد مغذی رو بین کودکان به خصوص زیر 5 سال برطرف بکنن که بتونن اون رشد مناسب رو داشته باشن. چون شما خودتون رو بهتر میدونید دیگه، هرچی اون توی مسئله رشد با مسئله یا با چالش بزرگتری روبرو بشن، این برای جامعه همینجور هزینه رو متوالی میاره، یعنی دچار احتمالاً سوء تغذیه میشن و دچار مسائل یا بیماری هایی میشن که در واقع سیستم های بهداشتی رو درگیرشون میکنه و اون وقت اونجا هزینه های خیلی بالاتری رو دولت ها چه حالا به صورت بین المللی چه به صورت محلی و منطقه‌ای باید برای اونها انجام بدن، برای اینکه بتونن به یک افراد حالا سالم و افراد مولدی تبدیل بشن. این هم یکی از پروژه‌هایی بود که توی مواد غذایی برای اینکه بتونن تا اونجایی که میشه بحث سوء تغذیه، بحث دسترسی ایمن و بحث کمبود مواد مغذی رو برای به خصوص کودکان و حالا به تبع اونم نوجوانان بتونن برطرف بکنن. خب این از پروژه هایی بود که من این جمع‌بندی بکنم و بعد اگر سوالی داشته باشید حتما در خدمتتون هستم. ببینید ما اون چیزی که توی این هدف دنبالش هستیم بحث دسترسی ایمن به مواد غذاییه برای تمام حالا اقشاری که وجود دارن. این از طریق پروژه های مختلفی که وجود داره یا در حال در واقع ابداع و نوآوری هستش یا در حال پژوهش هستش میشه انجام بشه. چند دسته وجود داره. یک بحث دسترسی به این مواد غذایی هستش که به چه طریق ما میتونیم بحث‌های حمل و نقلی و بحث‌های دسترسی رو حل بکنیم از بازارهای مختلف، خود کشاورزان که تو خود منطقه دارن زندگی میکنن و بتونن این مسئله رو برطرف کنن. یک بخش تولید مواد غذایی بیشتر هستش که پروژه های مختلف میتونه این تولید رو افزایش بده. حالا از طریق در واقع من اینجا دیگه ذکر نکردم، از طریق در واقع تحول یا تولید ژن‌های جدید توی بذرهای مختلف که میتونه تولید رو چند برابر بکنه. و دسته دیگه‌ای که وجود داره بحث ایجاد مواد غذایی هستش که بتونن تا اونجایی که میتونن مغذی باشن و تا اونجایی که میتونن تمام موارد مورد نیاز حالا انسان رو توی سطوح مختلف برطرف بکنه برای اینکه بتونن در واقع سوء تغذیه رو هم مهارش بکنه. خیلی ممنونم از اینکه تا اینجا وبینار همراه من بودید. راههای ارتباطی توی شبکه‌های مجازی و وبسایتی که معرفی شده و اگر دوست دارید حتما کانال ما رو دنبال بکنید برای اینکه اخبار و رویدادهای در واقع نوآورانه و پروژه‌هایی که مربوط به اختراعات هست رو در جریانش قرار بگیرید.